با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتاری هفتم را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بستان سعدی، در قرائت عبدالرشید حجم‌پولاد بشنوید. ادامه باب اول در عدل و تدبیر و رای. جهانی پسر ملک جاوید نیست، ز دنیا وفاداری امید نیست. نه بر باد رفتی سحرگاه شام، سریری سلیمان علیه السلام. به آخر ندیدی که بر باد رفت، خنک کان که با دانش و داد رفت. کسی زین میان گوی دولت ربود، که در بندی آسایشی خلق بود. به کار آمد آنها که برداشتند، نه گرد آوریدند و بگذاشتند. شنیدم که در مصر میر اجل، سپه تاخت بر روزگارش اجل. جمالش برفت از رخی دلفروز، چو خورزرد شد بس نماند ز روز. گزیدند فرزانگان دستی فوت، که در طب ندیدند داروی موت. همه تخت و ملک پذیرد زوال، بجز ملک فرماندهی لایزال. چون نزدیک شد روز عمرش به شب، شنیدند می گفت در زیر لب، که در مصر چون من عزیزی نبود. چو حاصل همین بود چیزی نبود. جهان گیرد کردم نخوردم برش، برفتم چو بیچارگان از سرش. پسندید رایی که بخشید و خورد، جهان از پی خویشتن گیر کرد. در این کوش تا با تو ماند مقیم، که هرچ از تو ماند دریغ است و بیم. کند خواجه در بستری جان گداز، یکی دست کوتاه و دیگر دراز. در آن دم تو را می نماید به دست، که دهشت زبانش ز گفتن ببست. که دستی به جود و کرم کن دراز، دیگر دست کوته کن از ظلم و آز. کنونت که دست است خاری بکن، دیگر کی برآری تو دست از کفن. بتابد بسی ماه و پروین و حور، که سر بر نداری ز بالین گور. حکایت. قزیل ارسلان قلعه سخت داشت، که گردن به الوند برمی فراشت. نه اندیشه از کس نه حاجت به هیچ، چو زلفی عروسان رهش پیچ پیچ. چنان نادر افتاد در روضه‌ای، که بر لاجوردی طبق بیضه‌ای. شنیدم که مردی مبارک حضور، به نزدیک شاه آمد از راهی دور. حقایق شناسی جهان دیده، هنرمند آفاق گردیده. بزرگ زبان آور کاردان، حکیم سخنگوی
بسیار دان. قزل گفت چندین که گردیده ای، چونین جایی محکم دیگر دیده ای. بخندید کین قلعه خرم است، ولی کین نپندارمش محکم است. نه پیش از تو گردن کشان داشتند، دمی چند بودند و بگذاشتند. نه بعد از تو شاهانی دیگر برند، درختی امیدی تو را برخورند. ز دوران ملکی پدر یاد کن، دل از بند اندیشه آزاد کن. چنان روزگارش به کنجی نشاند، که بر یک پشیزش تصرف نماند. چون امید ماند از همه چیز و کس، امیدش به فضل خدا ماند و بس. بری مردی هوشیار دنیا خس است، که هر مدت جای دیگر کس است. چنین گفت شوریده در عجم، با کسری که ای وارثی ملکی جم. اگر ملک بر جم نماندی و بخت، تو را کی میسر شدی تاج و تخت. اگر گنج قارون به دست آوری، نماند مگر آنچه بخشی بری. چو الپ ارسلان جان به جان بخش داد، پسر تاج شاهی به سر بر نهاد. به تربت سپردندش از تاجگاه، نه جایی نشستن بود آماجگاه. چنین گفت دیوانه هوشیار، چو دیدش پسر روزی دیگر سوار. زهی ملک و دورانی سر در نشیب، پدر رفت و پای پسر در رکیب. چنین است گردیدنی روزگار، سبک سیر و بد عهد و ناپایدار. چو دیرینه روزی سر آورد عهد، جوان دولتی سر برآرد ز مهد. منه بر جهان دل کی بیگانه است، چو مطرب که هر روز در خانه است. نه لایق بود عیش با دلبری، که هر بامدادش بود شوهری. نه کویی کنیم سال چون ده تو راست، که سالی دیگر دیگری ده خداست. حکایت. حکیم دعا کرد بر کیقباد، که در پادشاهی زوالت مباد. بزرگی در این خرده بر وی گرفت، که دانا نگوید محالی شگفت. که در تخت و ملکش نیامد زوال، ز فرزانه مردم نزیبد محال. که را جاویدان ماندن امید ماند، تو دیدی کسی را که جاوید ماند. چنین گفت فرزانه هوشمند، که دانا نگوید سخن ناپسند. مرو را نه عمری ابد خواستم، به توفیق خیرش مدد خواستم. که گر پارسا باشد و پاک رو، طریقت شناس و نصیحت شنو. از این ملک روزی که دل برکند، سرا پرده در ملک دیگر زند. پس این مملکت را نباشد زوال،
زی ملکی به ملکی کند انتقال. زی مرگش چی نقصان اگر پارساست، که در دنیی و آخرت پادشاست. کسی را که گنج است و فرمان و جیش، جهانداری و شوکت و کام و عیش. گرش سیرتی خوب و زیبا بود، همه وقت عیشش مهیا بود. وگر زورمندی کند با فقیر، همین 5 روزش بود دار و گیر. چو فرعون ترکی تباهی نکرد، بجز طالبی گور شاهی نکرد. حکایت: شنیدم که از پادشاهان غور، یکی پادشه خر گرفتی بزور. خران زیر باری گران بی علف، بروز 2 مسکین شدندی تلف. چو منعم کند سفله را روزگار، نهد بر دلی تنگی درویش بار. چو بامی بلندش بود خود پرست، کند بول و خاشاک بر بامی پست. شنیدم که باری به عزم شکار، برون رفت بیدادگر شهریار. تکاور به دنبال صیدی براند، شبش در گرفت از حشم باز ماند. به تنها ندانست روی و رهی، بینداخت ناکام شب در دهی. یکی پیرمرد اندران ده مقیم، ز پیران مردم شناسی قدیم. پسر را همی گفت که شادبه، خرت را مبر بامدادان به شهر. که این ناجوان مردی برگشته بخت، که تابوت بینمش بر جای تخت. کمر بسته دارد به فرمان دیو، به گردون بر از دست جورش غریو. در این کشور آسایش و خرمی، ندید و نبیند به چشم آدمی. مگر کین سیه نامه بی صفا، به دوزخ برد لعنت اندر قفا. پسر گفت راهی دراز است و سخت، پیاده نیارم شدی نیکبخت. طریقی بیندیش و رایی بزن، که رایی تو روشن تر از رأی من. پدر گفت اگر پندی من بشنوی، یکی سنگ برداشت باید قوی. زدن بر خری نامور چند بار، سر و دست و پهلوش کردن فگار. مگر کان فرومایه‌ای زیشت کیش، به کارش نیاید خری پوشت ریش. چو خضری پیمبر که کشتی شکست، وزو دست جباری ظالم ببست. بسالی که در بحر کشتی گرفت، بسی سالها نامی زشتی گرفت. تفو بر چنان ملک و دولت که راند، که شنعت بر او تا قیامت بماند. پسر چون شنید این حدیث از پدر، سر از خط فرمان نبردش به در. فرو کوفت بیچاره خر را به سنگ، خر از دست عاجز شد از پای لنگ. پدر گفتش اکنون سری خویش گیر، هر آن ره که می بایدت پیش گیر. پسر در پی کاروان افتاد، ز دشنام چندان که دانست داد. وزان سو پدر روی در آسمان، که یا رب
به سجاده راستان، که چندان امانم ده از روزگار، کز این نحسی ظالم براید دمار. اگر من نبینم مرو را هلاک، شبی گور چشمم نخسبد به خاک. اگر مار زاید زنی باردار، به از آدمی زاده دیوسار. زن از مردی موذی به بسیار به، سگ از مردمی مردم آزار به. مخنث که بیداد بر خود کند، از آن به که با دیگری بد کند. شهین جمله بشنید و چیزی نگفت، ببست اسب و سر بر نمد زین بخفت. همه شب به بیداری اختر شمرد، زی سودا و اندیشه خوابش نبود. چو آوازی مرغی سحر گوش کرد، پریشانی شب فراموش کرد. سواران همه شب همی تاختند، سحرگه پی اسب بشتافتند. بران عرصه بر اسب دیدند شاه، پیاده دویدند یکسر سپاه. به خدمت نهادند سر بر زمین، چو دریا شد از موج لشکر زمین. یکی گفتش از دوستانی قدیم، که شب حاجبش بود و روزش ندیم. رعیت چه نزلت نهادند دوش، که ما را نه چشم آرمید و نه گوش. شهنشه نیارست کردن حدیث، که بر وی چه آمد ز خبثی خبیث. هم آهسته سر برد پیش سرش، فرو گفت پنهان به گوش اندرش. کسم پای مرغ نیاورد پیش، ولی دست خر رفت از اندازه بیش. بزرگان نشستند و خوان خواستند، بخوردند و مجلس بیاراستند. چو شور و طرب در نهاد آمدش، ز دهقانی دوشینه یاد آمدش. بفرمود جستند و بستند سخت، به خواری فکندند در پای تخت. سیه دل برآهیخت شمشیری تیز، ندانست بیچاره راهی گریز. سری ناامیدی برآورد و گفت، نشاید شبی گور در خانه خفت. نه تنها منت گفتمی شهریار، که برگشته بختی و بد روزگار. چرا خشم بر من گرفتی و بس، منت پیش گفتم همه خلق پس. چو بیداد کردی توقع مدار، که نامت به نیکی رود در دیار. ور ایدون که دشوارت آمد سخن، دگر هرچی دشوارت آمد مکن. تو را چاره از ظلم برگشتن است، نه بیچاره‌ای بی گنه کشتن است. مرا 5 روزی دیگر مانده گیر، 2 روزی دیگر عیش خود رانده گیر. نماند ستمگاری بد روزگار، بماند بر او لعنتی پایدار. تو را نیک پند است اگر بشنوی، وگر نشنوی خود پشیمان شوی. بدان کی ستوده شود پادشاه، که خلقش ستایند در بارگاه. چه سود آفرین بر سری انجمن،
پسی چرخه نفرین کنان پیرزن. همی گفت و شمشیر بالای سر، سپر کرده جام پیش تیری قدر. نبینی که چون کار بر سر بود، قلم را زبانش روانتر بود. شه از مستی غفلت آمد به هوش، به گوشش فرو گفت فرخ سروش. کزین پیر دستی عقوبت بدار، یکی کشته گیر از هزاران هزار. زمانی سر اندر گریبان بماند، پس آنگه به عفو آستین برفشاند. به دستان خود بند از او برگرفت، سرش را ببوسید و در بر گرفت. بزرگیش بخشید و فرماندهی، ز شاخ امیدش برآمد بهی. به گیتی حکایت شد این داستان، رود نیک بخت از پی راستان. بیاموزی از عاقلان حسن خوی، نه چندان که از غافلی عیب جوی. ستایش سرایان نه یاری تواند، نه کوهش کنان دوست داری تواند. ز دشمن شنو سیرت خود که دوست، هر آنچ از تو آید به چشمش نکوست. و بال است دادن بر رنجور قند، که داروی تلخش بود سودمند. ترش روی بهتر کند سرزنیش، که یاران خوش طبع شیرین منیش. از این به نصیحت نگوید کست، اگر عاقلی یک اشارت بست. حکایت. چو دور خلافت به مأمون رسید، یکی ماه پیکر کنیزک خرید. به چهر آفتابی، به تن گلبنی، به عقلی خردمند بازی کنی. به خونی عزیزان فرو برده چنگ، سرانگشت ها کرده اون ناب رنگ. بر ابروی آبیت فریبش خضاب، چو قوسی کوزه بود بر آفتاب. شبی خلوتان لوبتی حورزاد، مگر تن در آغوش مأمون نداد. گرفت آتشی خشم در وی عظیم، سرش خواست کردن چو جوزا دو نیم. بگفتا سرینک به شمشیری تیز، بینداز و با من مکن خفت و خیز. بگفت از چی بر دل گزند آمدت، چه خصلت ز من ناپسند آمدت. بگفت ار کشی ور شکافی سرم، ز بوی دهانت به رنج اندرم. کشد تیری پیکار و تیغی ستم، به یک بار و بوی دهن دم به دم. شنید این سخن سروری نیکبخت، برآشفت تند و برنجید سخت. همه شب در این فکر بود و نخفت، دیگر روز با هوشمندان بگفت. طبیعت شناسان هر کشوری، سخن گفت با هر یک از هر دری. دلش گرچه در حال از او رنجه شد، دوا کرد و خوشبوی چون غنچه شد. پری چهره را همنشین کرد و دوست، که این عیب من گفت یاری من اوست. به نزد من آن کس
نکو خواهی توست، کی گوید فلان خار در راهی توست. به گمراه گفتن نکو می روی، جفای تمام است و جور قوی. هر آنگه که عیبت نگویند پیش، هنر دانی از جاهلی عیب خویش. مگو شهد شیرین شکر فایق است، کسی را که سقمونیا لایق است. چه خوش گفت یک روز دارو فروش، شفا بایدت داروی تلخ نوش. اگر شربتی بایدت سودمند، زی سعدی ستان تلخ داروی پند. به پرویزنی معرفت بیخته، به شهدی ظرافت برآمیخته. در اقصای عالم بگشتم بسی، به سر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. الا تا نپیچی سر از عدل و راه، که مردم زی دستت نپیچند پا. گریزد رعیت زی بیدادگر، کند نام زشتش به گیتی ثمر. بسی بر نیاید که بنیاد خود، بکند آن که بنهاد بنیادی بر. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری هفتم را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.